و در اونجا هم که هنرها رو میشمردن، به شاه که گفت منم مثل شما هستم، گفتن شما چه هنری دارین؟ گفت هنر من همش تو ریشمه. هر موقع ریشمو به جنبونم یا آدم گرفتاری از مصیبت و مرگ حتی نجات پیدا میکنه. گفتن که عجب خاصیتی داره این ریش شما، پس بهتره تو رئیس ما باشی. گفت باش، من رئیس شما. اون شخص شناخت در خدمت سلطان و دوستاش، گفت که این همون شخص دیشبیه و گرفتاری ما هم از همینه. بر صورت پس از گفتگو سلطان اینها رو بخشید، به خاطر اینکه این شخصی که در شب در لباس مبدل سلطان شناخته بود و الانم شناخت، سلطان به سلطان گفت که الان نوبت شماست که ریشتو بجنبونی، برای اینکه ما گرفتار شدیم. و شاه اونا رو بخشید. مولانا از این قصه نتایج مختلفی میگیره. یکیش اینه که ما هم میخوایم استفاده کنیم. شما باید شاه رو، زندگی رو که با این لحظه یکیست، در هر لباسی که میاد بشناسید. به محض اینکه شاه رو در شب بشناسید و باش موازی بشید، روزم میشناسید. روز میشناسید یعنی چی؟ زنده میشیم بهش. این بسیار بسیار مهمه که سلطان رو ما در شب، زندگی رو در این لحظه که برای برخی از ما شب و داریم رویا میبینیم بشناسیم. چند خط مولانا نتیجه گیری میکنه که براتون میخونم. قصه رو میدونید از دفتر ششم. میگه هر یکی خاصیت خود را نمود، آن هنرها جمله بدبختی فزود. همون دزدا رو میگه. ما انسان ها خاصیت خودمون رو مشخصا بیان میکنیم و باش هم هویت میشیم، میشه دل ما، و بدبختی میاره برای ما، برای اینکه دل ما الان پر از درده. اگر شما بهترین خاصیتتون رو که بیشتر مهارت رو در اون دارین دل خودتون بکنید، یعنی باش هم هویت بشید، بیشترین آسیب رو از این ناحیه خواهید خورد. اگر مهارت های حرفه‌ای شما، خوشگلی شما، جوانی شما، قدرت شما، نمیدونم مقام شما، که خاصیت های این جهانیه، اینجا اسمش گذاشته هنر، دلتون باشه، بر اساس اون با این لحظه ستیزه خواهید کرد و سبب بدبختی شما خواهد شد. بزرگترین آسیب و ما از چیزی میخوریم که بهترین مهارت رو داریم. باید مواظب باشیم. میدونین چرا؟ در یه چیز خوب میشیم، اون میشه دل ما، مردم دور و بر ما جمع میشن، تعریف میکنن، بالاخره اون از بین میره و پایین توضیح میده و میشه ریسمانی که گردن ما افتاده یواش یواش خفه میکنه. آن هنرها گردن ما را ببست، زان مناسب سرنگونساریم و پست. آن هنر فی جیدنا حبل و مسد، روز مردن نیست زان فنها مدد. جز همان خاصیت آن خوش حواس، که به شب بود چشم او سلطان شناس. میگه که این هنر مثل طنابی است که از ریف خرما یا طنابی گیاهی. طناب گیاهی خاصیتش اینه که اگه به گردن آدم ببندن یواش یواش خوش میشه و تنگ میشه، و هرچی هم که ما درش خوب هستیم اگه دل ما قرار بگیره مثل طنابی است که گردن ماست و ما رو خفه میکنه. میگه موقع مردن از اونها نمیشه مدد گرفت، جز همان خاصیت آن خوش حواس، که به شب بود چشم او سلطان شناس.
جز اینکه در این لحظه که ما تو ذهنمون زندانی هستیم و شبه، یک دفعه با این لحظه موازی بشیم و وقتی هوشیاری حضور یه ذره برمیخیزه بشناسیم. جز اینکه شما شناسایی کنید که این لحظه درسته که سلطان لباس فرم این لحظه رو پوشیده، ولی اون ظاهره در زیر سلطانه، شاه، یعنی زندگی است. جز همان خاصیت آن خوشحواس. آیا شما میتونید خوشحواس بشین که به شب بود چشم او سلطان شناس، چشم شما سلطان شناس هست؟ اگر در خودتون باید ببینید اینو، نه در دیگران. در خودتون ببینید که رابطهتون با این لحظه چیه. اگر رابطهتون با این لحظه دوستانه است، شما شاه رو شناخته اید، برای اینکه میدونید این لحظه زندگیه. درسته که سرپوش داره، یه جوری دیگه لباس پوشیده و شما خوشتون نمیاد. گفتم چرا اینا رو توضیح دادم. آن هنرها جمله غول راه بود، غیر چشمی کوزشه آگاه بود. تمام هنرهایی که ما یاد گرفتیم که ذهن توش دخیله، برای پول در آوردن خیلی خوبه، برای مقام دنیا خیلی خوبه. ما باید پول داشته باشیم، البته نمیگیم که شما پول در نیارید. اون هنرها، حرفه پزشکی ما، مهندسی ما، معماری ما، بنایی ما، برای پول در آوردن و کسب و کار خوبه، ولی به درد زندگی ما رو به زندگی نمیرسونه. اگه دل ما قرار بگیره گرفتار شدیم. آن هنرها جمله غول راه بود، ما رو غول میزد مثل غول در راه، غیر از چشمی که او از شاه آگاهه. غیر از چشم شما الان میبینه که این لحظه درسته که ذهنتون ازش متنفره، ولی این خود شاهه. باید با شاه دوست باشید. اینا اگه در خودتون میبینید، اگر رابطهتون ناسازگاره، تصمیم بگیرین در این لحظه. این بهترین و بزرگترین تمرین معنویته که شما در این لحظه تصمیم بگیرین با این لحظه که کلاه و قیافه عجیب غریبی داره و شما خوشتون نمیاد، یعنی ذهن شما خوشتون نمیاد، باش رفیق بشین، برای اینکه شاهه. موقع شما میشین خوشحواس و در تاریکی شاه رو میشناسید. در تاریکی بشناسید یعنی الان ببینید که دارین ستیزه میکنید، ستیزه نکنید. واضحه که در روشنایی هم میشناسید. وقتی روشن میشی میفهمید که این نور شاهه، برای اینکه به محض اینکه واکنش نشون ندین این من شما کوچیک بشه و کوچیک بشه، از اونور تجلی هست، نور خدا در شما زنده میشه.